سلام دوستان. 보고 싶었어요. 내가 바로 خیلی تنگ شده. 친구들 그림들 잘 그려 보고 있나요? 친구들 그림들을 한장한장다 소중하니까 보물처럼 꼭 간직해 주세요. 준 خیلی مهم هست. 우리 처음에 햇님과 달님이 서로 이야기했던 거 기억나나요? 햇님은 땅을 초대해 줬지만 다른 누구를 초대해 준다고 했었죠? 네, 받아왔어요. 과연 다른 바다를 초대했을지 우리 이야기를 한번 떠나볼까요? 햇님은 달에게 바다를 초대해보라고 했었어요. دریا ماه رو به اون نشون خواهد داد. خب وقتی ماه دریا رو دعوت کرد دریا واقعا به وجود اومد. ماه تصویر خودش رو در دریا دید. تصویر ماه خیلی زیبا و درخشان بود. ماه به دریا گفت که میدونسته که دریا اون رو زیبا نشان خواهد داد. دریا ممنونم که من رو به زیبایی نشون دادی. چقدر خوبه که دوستی داشته باشی که موجهای تو با تو برقصه. تو خیلی وسیع هستی و چقدر خوبه که اگر دوستای تو به دریا دعوت می شدند اون وقت اونا هم خوشحال می شن و تو هم خوشحال می شی. خب حالا یک ماه زیبا و دریا رو نقاشی کنیم. کاغذ، مداد و پاکن و مداد شمی رو آماده کنید. میتونید دریا رو به همون روشی که زمین رو کشیدیم بکشید. اینجوری دریا رو بزرگ میکنیم. من تا این بلندی میکشم. منحنی رو که در کلاس اول یاد گرفتیم به خاطر دارید؟ موجها رو از اول تا آخر با منحنی ها بکشید. خب حالا بیاید یک ماه کامل رو بکشیم. دفعه قبل ماه نیمه رو کشیدیم. خب ماه درخشان هست اما نه مثل خورشید. خب این تموم شد. خب رنگش کنیم. دوستان تا حالا دریا رو در شب دیدید؟ در شب تاریکه؟ خب حالا رنگ هایی که به شب میان رو برمیدارم. این آبی خیلی مناسب با دریای شب هست. خب حالا موج ها رو با این مداد شمی مشخص میکنم. مثل دفعه قبل که زمین و آسمان رو رنگ کردیم بیاید کاغذ و مداد شمی رو باز کنیم و از کناره های اون برای رنگ کردن استفاده کنیم. خب به آرومی بکشید تا رنگ بشه. به آرومی به جلو و عقب. خب شبیه به دریا در شب هست. من درست رنگش کردم. بله اگر دریا رو اینجوری رنگ کنیم رنگ های آبی که چند لحظه پیش برداشتم رو یادتون هست؟ موج های بیشتری رو با دو رنگ دیگه بهتون نشون میدم. اینجوری یک موج آب به وجود میاد. این یک موج عمیقه، درسته؟ بله، من ماه رو بعد از این رنگ میکنم. ماه به رنگ زرد رنگ شده مثل این. بعدی نوبت شبه. دوستان من با پس‌زمینه مشکی یه تیره رنگش میکنیم. خب اطراف ماه رو هم باید رنگ کنم؟ ما
ماه باید زیبا و درخشان باشه. پس سعی کنید از ماه دوری کنید. نگران نباشید که اگر رنگ به داخل ماه بره. حالا از کناره های ماه شروع می کنیم و به اطراف رنگ می کنیم. این هم مثل قبل می کنیم با کناره مداشتنی رنگ کنیم. برای نقاشی از روش خودتون استفاده کنیم. حالا دستاتون رو اینطوری باز کنید و راحت رنگ کنید. اوه داره تیره و تیره تر میشه. دوستای من، جالب نیست که میتونیم شب رو با مداد شمعی رنگ آمیزی کنیم؟ همه قسمت ها رو رنگ کنید تا به دریا برسه. بله، من تقریبا تموم کردم. بله، من تصمیم دارم که شب رو کاملا تاریک بکنم. چون خیلی سیاهه، یکم بی‌حوصله به نظر نمیاد. خب، من از رنگ هایی که برای دریا استفاده کردم برای شب تاریکم استفاده میکنم. فکر نمی کنی که اگر رنگ ها رو مخلوط کنی زیباتر به نظر بیاد؟ بله، شما لازم نیست که شب رو فقط به رنگ سیاه بکنید. و شما میتونید با این رنگ اون رو رنگ آمیزی کنید و دایره‌ای بکشید. میتونید از خطای شکسته هم استفاده کنید. خواهش میکنم که هر طوری که دوست دارید شب رو رنگ کنید. میتونید با رنگ آبی از بالا تا پایین رنگ کنید. خب، من تموم کردم. خب، حالا یک صورت برای شب بکشید. به صورتی که میخواید برای شب بکشید فکر کنید. من اینطوری میکشم. حالا چشمان خندان و کاملا شبیه به صورتی هست که قبلا برای زمین کشیده بودم. بینی و دهان، این بار دهانی باز براش کشیدم. اوه، شبیه به یک صورت شادمان هست. و حالا همه با هم برای ماه یه صورت بکشیم. برای ماه یک لبخند زیبا میکشیم. واو، تموم شد. بله دوستان، کلاس امروز چطور بود؟달도 그려봤고 바다에 물결도 표현해 봤는데요. 이렇게 밤도 표현할 수 있고 바다의 물결까지 다 표현할 수 있는 게 너무 멋지지 않나요? 문타즈 클래스 바디 보시. 우리 다음 시간도 또 기대해 주세요, 친구들. 미미나메툰. 고다 네가 더. 안녕.